چیه حالا مرد شدی؟ خوب فکراتو کردی؟ زنگ بزنم پلیس؟ تمامش کن دیگه بهاره. چند وقت الان اینجایی ها؟ آقا می‌خواستی من اذیت بکنی که کردی دیگه. پاشو برو بیرون، میخوام بیام سر خونه زندگیم. آقا میخوام تو اتاق خودم بگیرم بخوابم دیگه. کجا برم؟ من چه میدونم من کجا برم؟ سر قبر من. آقا تو که خوب بلدی آویزون ملت بشی، برو یکی دیگه گیر. فکر کردم اومدی حرف تازه بزنی. آره انقدر این سری اینجا میشینم که خودت خجالتت باشی بری. خودت کم این تینا هم که اصلا اینجا هست دیگه کلا. ببینم چی شد؟ بیا یا بری یا اغفال و فلان و هر کاری دلت خواست بکنی، بعدم هیچی به هیچی منم وایسام نگات کنم. تنبیه شدم دیگه. آقا ما یه تایمی با هم دیگه بودیم، 10 برابر اون تایم میخونه دست شما بود. بس نیست چند مگه حساب میکنی؟ ببین من از این خونه نمیرم که. میری. 100 بار بهت گفتم بیا منو به زور بنداز بیرون. زنگ بزن پلیس. زنگ بزن پلیس. من که حاضرم با تو باشم. تو چی؟ یه دست و یه پا و قط. نه پر. پس صاحب این خونه منم. مال من، سهم منه. باش.